Hello everyone, welcome to Handicraftiran channel. Today we are going to see an Iranian artwork, and that's wood carving. So please come with us till the end of this video, and if you like that, please share with your friends and leave us a comment. Thank you.
بگو خوبه، گلابی خوبه، مخصوصا و نرمیدنش گلابی خوبه. ولی خب چوب گردو بیشتر چیز داره، به خاطر که بافتش خیلی بند و همه چیش یه حد نسبی هست، یعنی همه چیش بیشتر برای سری کار و چیزه. ولی خب چوبای دیگه هم خوبه، ولی چوب گردو یه خورده بعضی بیشتر دوست دارم به خاطر اون رگاهایی که داره، به خاطر بافته بنده وسیعی که داره.
میشه.